خب خیلی خوش اومدی. خواهش میکنم. گفتم پیش پاتون یه دو تا خانم اومدن از هنرجوان بودن، یکیشون مادرشون بود. بعد ناصر مقدمجو چه مشاوره‌ای بود. بعد چیزی نبود اصلا توی این مشاوره ما نگفته باشیم. از مشاوره تغذیه گرفتیم تا دارویی، تا کاردرمانی، تا اقتصادی، تا راه اندازی کسب و کار، تا تراپیست بودن، تا همه چی اصلا صحبت شد تا بره ببینم چه مشکلی میتونیم ازش حل بکنیم. ببین مشاوره کسب و کارهایی که ما داخل مینی دوره ها گذاشتیم خیلی به کارتون میاد. حالا شما گفتی من ثبت نام نکردم، مبلغی که برای اون گذاشتیم مثلا این مبلغ خیلی ناچیزیه. من می‌خواستم اونو کلا رایگانش کنم، منتها دیدم رایگان وجه جالبی نداره. اصلا ما یه بحث مالی داریم که میگم آقا من واسه پول کار میکنم، بعد کسی پول نده کار نمیکنم یا هیچی نمیگم یا راهنمایی نمیکنم. یه بخش دیگه بخش حرفه‌ای کاره، میگه آقا اصلا خارج از قانونه، خارج از عرفه. مثلا در قانون ما کم فروشی خودش جرمه، گران فروشی جرمه، ارزان فروشی بیش از حد جرمه. یعنی اگر شاکی خصوصی بیاد میتونه از شما شکایت بکنه. مثلا همین صنف پوشاک هستم بگم، اتحادیه میاد یه حداقل نرخی رو میذاره، میگه آقا شما زیر این قیمت دیگه کار نکن. وزارت کار هم همینه داره، میگه که شما زیر این مبلغ نباید حقوق بدی. بعد پس ما یه حداقل داریم یه حد اکثر داریم که اینا همه المان‌های مشخصی دارن. من دیدم اگر رایگانش کنم کسی هم شرکت بکنه به دردش نمیخوره، اصلا وجهه این کار زیر سوال میره، بی ارزش میشه. پس این کار درستی نبود. ولی خب این شهری هم براش گذاشتیم که همه بتونن استفاده کنن، اما متاسفانه خیلی‌ها دریغ میکنن از خودشون این اطلاعاتی که میتونه زندگی رو واقعا تغییر بده. من کلاسای شما اصلا به قول خودتون یه جور سرمایه گذاریه. اصلا من قیمت رو نگاه نمی‌کنم که بگم که مثلا اون انقدر قیمت داره. شما که الان پایین به من گفتید مینی دوره رو نگاه کردید، اتفاقا می‌خوام گفتم ببین الان استاد به من گفت مینی دوره رو چرا نگاه نکردید. من اگه میدونستم خب 100% نگاه میکنم. قیمت مهم نیست استاد، واسه من کیفیت کار مهمه. 100% که چیزی رو یاد بگیرم، نه که همونجوری عقب بمونم هیچ کاری هم از دستم بر نیاد. ببین حالا به واسطه اون اشتباهاتی که تو دبستان داشتیم ما و اشتباه به ما آموزش دادن، حتما باید یه بلا سرمون بیاد تا بریم دنبال راه چاره‌اش باشیم. جلو نمیریم دنبالش. خیلی دقیقه 90 هستیم. شما میگید دقیقه 90، ولی خب من خیلی موقعیت‌ها رو به قول شما نذاشتم برم جلو. خیلی موقعیت‌های خوبی داشتم که جلو برم، شغلای دیگه. بعدها که مثلا علاقم نسبت به خیاطی بیشتر شد، خودم چسبیدم بهش که مثلا برم جلو. یه مدتم کلا سر همین استادای قلابی که هیچی همه رو بوسیدم گذاشتم کنار. بعد یه مدت همسرم دید که خیلی من علاقه دارم، گفت خب بگرد. گفتم والا به خدا هیچکی نیست، من هیچکی رو پیدا نمی‌کنم به من بگه انتقال پنس سینه رو سرشونه رو سینه چجوری جمع کنم که لباس پنس نداشته باشه. تا گذشت که تو اکسپولو شما رو دیدم، کلی هم اومدم گفتم به هیچ ادعایی میکنه، میگه همه رو حریف میطلبه واسه خودش و اینا. این یعنی چی؟ مگه چی این آدم که مثلا انقدر داره حریف میطلبه؟ من از این حریف طلبیدنتون خیلی خوشم اومد. تا یکم دوباره گذشت، باز دو دل دیدم، باز دوباره گفتم اشکال نداره، بذار من کلاس 14 رو مشاوره بشم، کلاس 14 رو بگیرم تا ببینیم خدا چی میخواد. که آشنا شدیم با شما. من تو بازارم کار کردم، چیزایی که شما یه سریاری که میگفتین یادم میومد، ولی خب متاسفانه میگم یه سری شرایط اجازه نداد که من بکشم بالا خودم دیگه. حالا الان چند سالی هست حسابی چسبیدم بهش، خدا رو شکر کارام زمین نموند. ولی مشتری آنچنانی هم ندارم که بگم مشتری دارم، نه. برای خواهرم، مادرم، خانواده خودم خیاطی میکنم. کارام هم خودتون دیدین، تاییدم کردین. بعد الانم میخوام یه مزون را بندازم، تو خونه نمیشه.
خونه خیلی مثلا کوچیک کوچیکه. آره. بعد چون طبقه 4 به مشتری که میگه اوه من 4 طبقه رو چجوری بیام بالا. پیش اومده خیلی اینجوری گفته گفتم نه اونجا سخته واسم، چون سانسورم نداره یه ذره سخته واسهشون. حالا میخوام یه واحدی داشته باشم که بتونم هم کسب و کارم رو بندازم، هم در کنارش دیگه حالا کارهای آنلاین شاپ و اینجور چیزا رو ادامه بدم. کدوم کلاس رو بودی؟ 14 6 و 10. 6 و 10 رو تازه ثبت نام کردم. دیگه همین. چون من هیچ تجربی از کسب و کار ندارم، فقط شنیدم. 2 ساعت وقت مشاوره داری. خب انتظار دارم الان من این سفر رو پر کنم از سوال. درسته. سوالات مشخص. مگر مشاوره رو میسپاری دست من؟ من میگم از نظر خودم هم دارم قشنگ صحبت میکنم، ولی قشنگ صحبت کردن ممکنه به درد شما نخوره. پس سوالات شما هدف میده به ماجرا. حالا دیگه یه مقدار کتاب بلد نیستم استاد. شما میگی دفتر داشته باشین، دفتر رو دارم مینویسم، ولی در آخر نمیدونم چجوری باید حساب کنم که سود خالص ما بذارم کنار. ببین الان یه ایراد بگیرم ازت، حالا نمیدونم شاید خیلی حافظت خوبه، خب که چیزی رو ننوشتی اومدی، خب حداقل چند تا سوالات رو یادداشت می‌کردی به عنوان سرفصل مشکلاتت. یک هفته است دارم سوالا رو تکرار می‌کنم. خب پس دیگه یادته دیگه. خب باش. آره شما سرفصل به من بدی من کامل موضوع رو برات باز میکنم. هر جای توضیح من احساس کردی کافیه بگو آقای مقدم این کافیه، بریم بحث بعدی. اگه سوال بیشتری داشتی بگو که بهت بگم. ببین شکرگزاری خوبه ها، خب ولی مصداقش شده مثل ایشالله گفتن. خب خیلی ها میگن، حالا میگن ایشالله درست شه، ایشالله یه کاری بکنیم. دیدید دیگه من همیشه مخالف این ایشالله گفتنم. خب توکل به خدا با ایشالله خیلی فرق میکنه. ایشالله مال اونه که نمیخوان کار انجام بدن، مثل رفیق باز بودن و رفیق دوست بودن. رفیق دوست بودن آدمو به تعالی میرسونه، رفیق باز بودن آدمو نابود میکنه. حالا خدا رو شکر کارم رو زمین نمیمونه، اینجا قسمت منفی کار شماست. این کلمات تو کلاس 6 بهتون گفتم، این کلماتن که زندگی رو میسازن. ببین من که میام حریف میطلبم پشتوانم به چیه؟ یه سری هستن به قول ما بازاری هارت و پورت زیاد دارن، بعضیا دیدی میرن دعوا بکنن، بلدم نیستن بزنن ولی 2 تا چیز خوب بلدن، یکی فرار کردن یکی داد زدن. اول طرفو میترسونن با قرش کردن و عربده زدن و خب به روش جنگل عمل میکنن. بعد اگه طرف ترسید که بردن، اگه نترسید راه دوم فرار است. خب نه من وقتی حریف میطلبم به خاطر اینکه تکبودی نیستم، فقط خیاط نیستم، فقط مشاور نیستم، خیلی چیزها رو تو این کار دیدم، تجربه کردم، باهاش زندگی کردم. حالا اینو بذاریم کنار، قرار شما هم به این مرحله برسی. چرا؟ چون شما هم تو کسب و کارت قرار حریف بطلبی. یه موقع هست حریف شما میشه پارچه فروش، میشه خرج کار فروش، میشه رقیبت، همسایت. خب شما این چشم انداز رو داشته باش که میخوای بزرگ شی دیگه، تو کسب و کارت قرار رشد بکنی. حالا وقتی شما رشد میکنی بزرگ میشی، هرچی بزرگتر میشی هم پهن‌تر میشی هم بلندتر میشی. یعنی چی؟ یعنی بیشتر تو دیدی، خیلی راحت‌تر هدفی هستی که راحت‌تر میتونن بزننت. پس وقتی داری بزرگ میشی حواست باشه چه فنونی رو یاد گرفتی، بلدی جا خالی بدی، بلدی اون فن طرف رو برگردونی به سمت خودش، وگرنه شما به من زیگه یه ذره بیایی تو چشم بقیه شروع میکنن. آره زیرساز خیلی مهمه. خب پس اینی که الان میخوای هدف بزنی برای بزرگ شدن، اینم بدون شما به وقتش باید مثل من حریف بطلبی.
و یه بخش دیگه از حریفای شما مشتریاتن. مشتریات بسیار آدم باهوشی هن. بدون استثنا همشون بلده کارن. یعنی اینقدر که مشتری فنی کارو بلده، قیمت‌ها رو میدونه، چونه زدن رو بلده، مذاکره کردن رو بلده، جنگ روانی رو بلده، تمام این فنون رو بلده که من کاسب نصفشو بلد نیستم. پس باید شما همیشه یه قدم جلوتر از اون مشتریت باشی. این که میگی خدا رو شکر کار رو زمین نمیمونه، این ذهن شما میاد چیکار میکنه؟ میگه خب این رضایت داره الان. اون رضایت داره، من که از کار خودم رضایت ندارم. خب این میاد یه مقدار قضیه رو ببین، ما داریم درصد بندی میکنیم. نمیگم شما 100% اینجوری هستی، دارم میگم این موارد رو رعایت کن، چون انقدر این موارد زیادن و هر کدومشون 0.5% تاثیر دارن. 0.5% اصلا به چشم نمیاد، به خاطر اینه که ما اصلا بهش توجه نمیکنیم. مثل کلمه ایراد اندامی بود، ما حذفش کردیم دیدیم چقدر تغییر کرد همه چیز با یه کلمه کوچولو که تو ایران تو تمام آموزش‌ها هیچ کی بهش توجه نمیکنه، هم هی دارن تکرارش میکنن، ولی با حذف کردنش انقلابی به وجود میاد. تو کسب و کارت هم همینه، باید خیلی مراقب افکارت و کلماتت باشی. خب اینم که گفتی طبقه 4 داخل منزل نمیشه. نه ببین، اون لایو منو دیدی که تست هوش میگیرم؟ تستیه که 2 تا از برندهای مطرح از پرسنل طراحشون میگیرن. میگن آقا شما اگه قراره به عنوان طراح اینجا استخدام بشی، مثلا چند تا سوال بعد جواب بده، اینم یکیشه. میگن چند تا مستطیل بکش. خب به این حالت چند تا مستطیل میکش. میگه این 4 تا رو هر کدوم به 4 قسمت مساوی تقسیم کن که هم شکل باشن، هم اندازه هم باشن. 4 قسمت مساوی. درست. بعدی رو یه جور تقسیم کن شبیه اینکی نباشه. میگه خب بیا. میگه اینو حالا شبیه اینکی نباشه. میگه بیا. بله. میگه اینم تقسیم کن. ضرب دری بریم که این 2 تا بزرگ میشه، این 2 تا کوچیک میشن. دو تقسیم بندی دیگه. قراره هم شکل و هم اندازه باشن. هم شکل و هم اندازه. اونم نمیدونم. یه مثبت، یه خط طول‌عرض. هم که گفتی نمیدونم کارو خراب کرد. اگه نمیگفتی نمیدونم فکرت بازم ذهنت دوباره فکر می‌کرد. بازم درگیره. بله 100%. چون اینا رو ما تو کلاس اول دوم ابتدایی کلمه نمیدونمه کار شما رو داره خراب میکنه. بله. نه ضریب هوشی شما، نه آی کیو ای کیو فلان الباقی ماجرا. اون کلمه نابود کرد همه چیز رو. حالا شما میخوای بگی من نمیدونم گفتم دیگه چی شد نگید؟ چرا سخت میگیری؟ خب این حرف من نیست. بله. این یک تحقیق جهانی داره. اصلا بابت تک تک اینها رو انسان ها تحقیق شده که چه تفاوتی بین ذهن ها هستش. اینجا جلسه شما مشاوره کسب و کاره. خب ولی کسب و کار شما از کجا شروع میشه؟ از ذهن شما شروع میشه. اگر من رو این الان زوم نکنم فقط میتونم به شما مشق بدم. 2 حالت بیشتر نداره دیگه. یا من ماهی به شما میدم یا به شما ماهیگیری یاد میدم. به این 2 روش میتونم نیاز شما رو برآورده کنم. تو روش اول شما محتاج من میمونی، تو روش دوم شما از من جلو میزنی. فرقش بین این است. حالا من نمیخوام به شما یه مشق بدم بگم الان میتونم بهت بگم طبقه 4 بیا برو این کارو بکن. بله. زیرزمینی بیا برو اون کارو بکن. تو پاساژی بیا برو اون کارو بکن. شما هم تون مینویسی. خب من الان باید این کارو بکنم، این ترکتو بزنم، این پیجو بزنم،
این کار رو بکنم اون کار رو بکنم، 3 ماه بعد دوباره اینجایی. اصلا من آدمی هم که بتونم این کار رو بکنم، با چند نفر میتونم. اون وقت دیگه بعد روزی 100 نفر بیان اینجا صف وایسن که اون وقت میشه دکون بازار من. تو خیلی از شغل‌ها دارن این کارو میکنن. پس این چیزی که دارم بهتون میگم خیلی مهمه. خب همین نمیدونم کار خراب کرد، کلماتن که زندگی ما رو میسازن. این میانگین حالا یکی 4 تا، یکی 3 تا، یکی 10 تا، هر کی یه جا استاپ میکنه. به ندرت آدمایی هستن که بگن این اتفاق بی نهایت. بله. بی نهایت. شما میتونی اینو اینجوری کنی؟ خب میتونی اینو اینجوری کنی؟ حالا شکل‌های مختلف بکشه، حالا اینو اینجوریش کن. درست. اصلا دیگه تمامی نداره این داستان. خب من فکر وقتی کنم شما خط صاف باید نه باشه. گفتم 4 قسمت مساوی. به ببین اینش فکر نکردم. گوش کردن، درست نگاه کردن، درست گوش دادن، بله. بعد درست حرف زدن. درست. این 3 تا مهارت شما به دست بیاری، اصلا دیگه نیاز به هیچ مدرسی نداری. اصلا خودت میشی لیدر خیلیا. این طبقه 4 نمیشه. حکم این نمیدونم اینجا تا داره. انجام که میدیم ولی خب اعتراضات اهالی ساختمون هم هست. خب شما جای دیگه بری بازم اعتراض داری. سعی میکنم که طبقه اول باشه. بازم شما تو مغازه بری اعتراض داری. اون که 100% بله میتونم. حالا شما جنس اعتراضات طبقه 4 و طبقه اول با زیرزمین، با مغازه، با واحد ویلایی مستقل، همه اینا فرق میکنه. شما اونجا همسایه اعتراض میکنه، میری مغازه میگیری دولت اعتراض میکنه. چجوری اعتراض میکنه؟ میگه جواز کسبت، مالیات، دارایی، نیروی کاری، بیمه، استخدام، فلان. همینجوری اعتراضاتی که داره به سمت شما میاد. پس این نمیشه رو از اینجا حذف میکنیم. میگیم آقا من الان در شرایطی که هستم چیکار کنم که بشود. حالا تو همون منزل شما میخواید صدا چرخ پایین نره، مثلا میای چیکار میکنی؟ این دوشک باشگاهی ها میندازی، دینام سرخود میخری چرخ تو، صداش چی بی صداست ولی خب بازم مدام مثلا میگه خانم چرا ساعت 10 شب کار میکنی یا 3 شب کار میکنی. من تا 1-2 شب اصلا مریضه اون پایینی اون مریضه. نه خب ببین اصلا من کاری به همسایه ندارم. نه یه دقیقه صبر کن. اصلا کاری به همسایه ندارم. یک نصف شب خودت چرا داری کار میکنی؟ خوابم نمیبره میشینم پشت سر. نه اشتباهه. شما تفکیک کن که مثلا اون لباس تموم بشه خودم ببینم لذت ببرم. نه ببین حرفه‌ای کار کن. درسته. تو حرفه‌ای بودن علاقه میره اولویت 3 4. درست. اولویت چیزای دیگه ایه. خب شما میتونید تایم بندی بکنی. یک نصف شب انقدر سکوته که شما تو خونه راه هم میری صدا میره پایین. چه بسی بخوای چرخت رو روشن کنی. ولی تو روز یه جور دیگه است. خیلی کارا میشه کرد. اونجوری هم نیست که شما میگی. نه اونقدر شرایط چیز نیست ولی خب من خیلی حالا برای کسب و کارت شما تو همون منزل هم میتونی شروع بکنی. اتفاقا این سبک کار کردن مشتری خودشو داره. درست. اصلا اینجوری نیستش که نشه. صدا رو ضبط میکنی دیگه؟ بله ضبط میکنم. مشتری سبک خودشو داره. درست. خیلی هم خوب پردرآمده، خیلی هم خوبه. من داشتم مثلا پیجایی رو دیدم که دختره تو خونه کار میکنه، بعد تخت خوابش تو تصویر، کمد لباسش تو تصویر، اتاق کار من همینه. خب بعد داره خودمونی با مخاطبش حرف میزنه. درست. عزیزای قشنگم، مهربونا، امروز از خواب بیدار شدم، اول تختمو درست کردم، بعد همین بساط کارمو دارم پهن کنم، لباس خوشگل دارم با عشق میدوزم برای یکی از مشتریام. درست.
نه مال ما هم شرایط همینه. آره. مثلا تخت پسرم داخل اتاق بعد کار منه یا دونه دونه میدوزه، اندازه 10 تا پول میگیره ها. بله. خیلی هم وایراله الان دیگه، فکر کنم فقط از تبلیغات داره پول در میاره دیگه، لباس نمیدوزه اصلا. درست. و معمولا این تایپ شخصیتی که اینجوری اصلا این تایپ سبک کسب و کاری اگه یه جایی به بعد یا بلاگر میشن یا واسطه میشن، یعنی دیگه تولید نمیکنن، میرن با تولید کنندهای خوب صحبت میکنن، کاراشونو میارن میگن ما میفروشیم برات. بله. این سبکی کارو جلو میبرن. هرچند به راحتی نیستا، الا ماشاءالله زمان میبرن. خب حالا سوال مشخص بپرس. سوال مشخص این که همین سوالا یادم گفتم باید مینوشتی. خب شما که میگین داخل خونه، خب میشه اینو که مثلا چیز میکردم، من حساب کتابمو چی کار کنم؟ من تو این خیلی گیرم آقای. ببین حساب کتاب، دو نوع حساب کتاب داریم، یه دونه حساب کتاب زمانته، یه دونه هم حساب کتاب پولته. همون پولو خب حساب کتاب زمان رو که حسابداری زمان رو گذاشتم، هم تو بله. یوتیوب هست، توی درسته. هم توی این اینستاگرام. پولم که چند تا لایو برش برگزار کردم، چیز عجیبی نیست. همون دیگه شما نه، چیز خیلی عجیبی بزرگش نیست، می‌کنی. ولی این که مثلا من میام مینویسم همه چیزمو ریز به ریز مینویسم، در آخر چرا من کم میارم؟ من 10 روز اول پول دارم، اول ماه پول دارم، اون 20 روز چرا کم میارم؟ در حالی که پول هست ولی نیست. یعنی اینه مسئله. پول هست ولی توی حساب کتابات نیست. بله. مثلا مثال دارم میگم امروز 150 میلیون تو حساب من پول اومده. یه جوری مثال دارم میگم چه کارو پاس کردم، میگم خب اینقدر برام میمونه، بس کو این وسط باید 50 تومن برای من بمونه، چرا نمیمونه؟ اونوری گفتی پس. من فکر کردم میمونه ولی تو دفتر نمیمونه. نه میمونه. تو دفتر میمونه ولی تو جیبت نمیمونه. بله بله. خب پس حتما یه جوری مثلا میگه چون اینا برکت دو تا جواب مختلف. نه بله. اصلا. یه همچین چیزیه. نه اصلا کلمه برکت نداره نه منظور دارم وجود میگم. نداره. به این حالت وجود نداره ها. اینجوری نمیتونم آره اینجوری حساب کتابی برکت بله. وجود نداره. درست. اصلا نمیتونی شما تو قیاس بیاری. اون برکتی که ما داریم میگیم یعنی اینکه آقا ما کار کردیم، پول جمع کردیم، ولی بردیم خرج دوا دکترمون کردیم. درست. اون میشه برکت نداشته پولمون. میگم ای بابا رفت، تصادف میکنیم میره. خدا رو شکر پول میاد. اتفاقا ناگوار میفته، پول میگه که کلاهبرداری میکنه، پولمون رو برم داره میبره. میگن ببین پولش برکت نداشت، زدم بردن. درست. یا خرج اونجا که نباید کرد. بله. خب اون اصطلاحا میگن برکت نداره درست. که اونم بر اثر اشتباهات انسانی اون اتفاق میفته، وگرنه آقا وقتی داری تصادف میکنی خودت حواست نبوده دیگه. بله دیگه درست. خب یا پولتو میبرن، مراحل قانونی رو بلد نبودی، یه جوری معامله کردی که طرف بتونه پولتو ببره. درسته. بله. پس اینا همیشه اشتباهات انسانی. ولی این که تو شما با حساب کتاب دخل و خرجت نمیخونه، بله. اون اشتباه داری مینویسی، یه جایی رو داری کم و زیاد مینویسی. ورودی هست ولی خب همون دیگه. آخه نمیشه. ببین همش ماشین حسابه، این چیز معنوی نیست که ما فلسفیش کنیم. نه ریاضیاته. شما آقا انقدر دکمه خریدی، پارچه خریدی، اجاره دادی بله. و انقدر هم دریافت کردی. درسته. آخر ما اینو منهای اون میکنی، یا ضرر دادی یا مساوی یا سود کردی دیگه. همش ضرر بوده تا الان. خب دیگه تنها سودی که کردم این بوده که ابزارامو خریدم شده سرمایه. رو دفترت ضرر ندادی. نه. ولی پول تو جیبت نمونده. به خاطر اینه که پول خرج کردی ننوشتی. نمیشه آخه همچین چیزی. پول دست و پا نداره غیب بشه که. پول نه ظاهر میشه نه غیب میشه. درست. شما یا قمش میکنی یا خرجش میکنی، از این دو حالت خارج نیست. نمیتونی بگی نه. خب حالا معمولا اشتباهی که توی محله میکنن اینه که حساب شخصی و حساب کاریشون یکیه. بله اینه هست. یه کارته. آفرین. دیگه چطور بشه مثلا بگم امروز 20 تومن برام میمونه، این 20 تومن رو میریزم تو حساب. نه دیگه نداریم همچین چیزی که من الان چند تا کارت دارم. یه کارتم کارت شخصی خودمه. بله. بقیه حسابم همه حساب تجاریه. درست.
یه دونه حسابم حساب شخصی نگه داشتم. یه حسابم دارم که اصلا مال خودم نیست. عوض بدلامو تو اون میزنم، مدیریت نقدینگی میکنم. یعنی شما نیاز به چند تا مثلا بلو بانک اومد این کارو کرد دیگه. اینا سخته یکم. یعنی اصلا دوست ندارم حساب کتاب. حساب کتاب بلو بانک اومد بدونی که شما چند تا کارت داشته باشی، تو یک کارت این خدمات رو به شما داد. درست. حالا شما اولی که حساب شخصی تو جدا کن و حساب تجاری، حساب کاری. حالا من میگم تجاری چون من تو مالیاتم. درست. شما تو مالیات نیستی، حساب کاری خودته. 2 تا کارت باید داشته باشی. بله. یک کارت تنخواه، یک کارت پس‌انداز. بله. یک کارت اصلیه. پولا میاد تو اون. خرجا از کجا انجام میشه؟ از کارت تنخواه. درست. که حالا شما بعدن که پرسنل بگیری و اینا این کارتات زیاد میشن. مثلا کارت تنخواهت میشه 2 تا. مثلا من یه کارت تنخواه دارم دست بچه‌های پایینه. بله. یه کارت تنخواه دارم دست خودمه. درست. که اینا کاملا فرق داره با اون شماره کارتی که من به هنرجو میدم پولو میزنه. بله درست. یعنی پول میاد توی حساب دیگه، از اون حساب تخص میشه تو حسابای دیگه. خب اینجوری تهش مشخص میشه. من مثلا حسابهای خونه خودمو نمی نویسم، ولی اینجا هر اتفاقی بیفته می نویسم. یعنی ولی اون برای کلی دارم. خب میدونم آقا من این ماه 5 میلیون زدم به حساب شخصی خودم. اگه این صفر بشه یعنی این ماه من 5 میلیون خونه پول خرج کردم. حداقل میدونم کجا رفته دیگه. ولی اینجا رو ریز به ریزشو دارم. حالا چون باید مالیات ارائه بدم، صورت وضعیت مالی باید بدم. حالا شما نداری اینا رو ولی باید بنویسی ریز به ریزش در میاد. و این شما نیست فقط اینجوری شده ها. من 2 سال پیش یه کافه‌ای تو محلمون، خیلی کافه خوبی هم هست، بزرگه، دوره 7-8 سال هم هست اونجا داره کار میکنه. بعد آشنا شد با من، پیج منو دید و گفت آقا چه جالب شما مثلا میومدین اینجا قهوه می‌خوردیم ما نمیدونستیم. میشه این سری اومدی یه مشاوره بدی به من؟ گفتم بابت چی؟ گفت من طبقه بالا رو میخوام به اینجا اضافه کنم. این پشت آره یه دونه پله میخوام این پیچ‌پیچی‌ها بزنم برای بالا رو مثلا بازی مافیا و میز بیلیارد و اینجور چیزا بزنم. این کارو بکنم یا نکنم؟ گفتم دفتر حساب کتابتو بیار ببینم. خب با چند نفر مشاوره کردم، همه گفتن خوبه. برو بزن جواب میده، اصلا پاتوق میشه. کافه هم که اصلا خوراک پاتوق کردنه. هرچی پاتوق بیشتر بشه بیشتر پول در میاری. گفتم نه از اینجوری نیستش که، برو دفتر حساب کتابتو بیار ببینم تو به اندازه یه طبقت چقدر پول در آوردی، چقدر واسط مونده که من یه حساب کتاب بکنم ببینم آقا تو آیا الان توانایی گردوندن اون بالا رو داری یا نه، چون اون بالا باز بشه هزینه داره. بله درست. داستانه خودشو داره. فکر نکن همون به بسم الله به تو سود میده. گفت دفتر ندارم. نه من دفتر خیلی عجیب بود. خیلی سالم هست ولی خب 3 ماه طول کشید تا این راضی بشه دفتر حساب کتاب باز کنه. ماه 4-5 بود. رفتم اونجا قهوه بخورم و آمدم دارم می‌نویسم بالاخره. شاخ گورو شکوندی. خوشتی خودت باشه برو بنویس. آقا نوشت تموم شد. این پروسه 8 ماه طول کشید. نوشت تموم شد، گفتم خب سر برج رفتم دوباره اونجا قهوه بخورم. گفت خیلی کم میرم آخه. گفتم بیار ببینیم چه جوریه. حساب کتاب در گفت نوشتم جمع نزدم. فردا جمع میزنم. گفتم من هفته دیگه میام. رفتم ببین وقت نکردم. عجب. 2 ماه گذشت، 1 ماه گذشت. گفتم ببین تو یه چیزی هست داستان. مگر نه جمع زدن این کلا 1 ساعته. بله. نه 2 ساعته، نه 3 ساعته. گفت جرئت نمی‌کنم جمع بزنم. آفرین. گفت میترسم. منم اصلا میترسم. خب خلاصه دوباره صحبت کردم باهاش، رفت جمع زد اومد، دیدم حالش بده. دفعه بعد رفتم گفتم چی شده؟ 35 میلیون من عقبم. مگه میشه؟ چجوری میشه؟
کجا رفته؟ گفتم ماهای قبلت هم همین. گفت پس این پول از کجا می اومده؟ من اینو میخریدم، اونو میخریدم، اینو میخریدم. گفتم میخریدی ولی نمیدونستی الان دقیقا چه اتفاقی داره میفته. وگرنه تو 7 سال توی مغازه کار کنی باید شعبه بزنی. تو یا باید جاتو 2 برابر کنی یا باید 2 تا شعبه بشی. یا کلا تجهیزاتتو نو کنی. تو 7 سال این مبل اینجاست. اون دستگاه همون دستگاهی که 7 سال پیش بوده. حالا درسته 4 تا دستگاه اضافه کردی. کاری نکردی که. حالا در سال 2 ماهشو سود داده بهه، تونستی این کارا رو بکنی، فکر کردی 12 ماه سود کردی. ببین به همین سادگی گمراه میشه آدم‌ها. بله همون دیگه. به همین سادگی. دوباره مصداقشو من تو لایوام توضیح دادم، چند بار مثال زدم. درسته. من یه دوستی داشتم، من اون موقع برشکار بودم. این آقا 3 سال من بزرگتر بود، تریکودوز بود. خب با هم دیگه رفیق بودیم، میرفتیم میومدیم. یه بار بهش گفتم ببین بیا تو کار ما. خیلی هم ادعای با کلاسیش میشد، خیلی آدم تو کشیده و شرق برق راه میرفت. بعد گفت نه کارم خوبه، واسه چی بیام تو کار شما؟ گفتم ببین تا جایی که من میدونم تریکو ضعیفه ها، مانتو قوی تره. بله. گفت نه من کارم خوبه. گفتم چقدر در میاری؟ گفت من الان ماهی 1,200 میگیرم. گفتم بابا من بورشکارم، ماهی 1,600 میگیرم. تو چرخکار تریکو 1,200 میگیری؟ مگه میشه همچین چیزی؟ گفت آره ماهی 1,200 الان حقوقمه. برج 5 بود. گفتم یه دقیقه بریم پرینت بانکتو بگیریم بیایم ببینیم امسال از برج یک تا الان چقدر پول اومده تو حساب. بله. چون عجیب بود برای من، نه موتور داشت، نه ماشین داشت، نه خونه داشت. ادعاش هم میشد پول داد. همیشه هم لباس ارزون تنش میکرد ولی خب اتو کشیده تنش میکرد. یا عالم هم ادعا داشت. بله. و جور در نمیاد با منطق من. خلاصه رفتیم حساب بانکیشو در آوردیم کلا این آقا 2,200,000 پول گرفته بود تو این 5 ماه. تقسیم بر 5 کردیم، خودش نشسته بود اینجوری میکرد. من یعنی الان ماهی 450,000 تومان حقوقمه. گفتم من نگفتی 1,200. خب چی شد؟ خب 1,200 فقط اسمش بوده دیگه. اسمش بوده. بله. یه ماه بهش 1,200 دادن، این دیگه همه رو بسته به اون. نه گردش مالی سالانته که مهمه. درست. حالا شما اینو باید بتونی ریز بریز در بیاری، نه باید بترسی از این ماجرا. اتفاقی نمیافته. شما بنویسی ننویسی اون روند هست، وجود داره. بله. پس چیزی که وجود داره بهتره که بری باش آشنا بشی. درست. نه اینکه روتو کنی اونور بگی نه نیست من نمیبینمش این وجود نداره. بله خیلی روزا شده خسته شدم. آره. بنویس واسه خودت هم بهش کم نشون نده. بله. که کسی قضاوتت بکنه آقا چرا اینجوری کار میکنی. درست. حسابتو جدا کن، اینا رو هم ریز بریز در بیار. حالا اونجا بشین حساب کن آقا من اگه کم آوردم کجا رفته؟ اگه مساویم چرا؟ اگه خوب بوده از کجا خوب بوده؟ درست. اگه ضرر داده باشی نمیدونم چون برنامه رو دیدی یا نه، من مثلا بعضیش تکراری ممکنه باشه برات. کاسبی مثل آبکش میمونه. درست. شنیدی اونو گفتم توضیحاتشو؟ میدونین همه رو نگاه کردم وقتی صحبت کاسبی مثل آبکشه. بله. آبکش آب توش نمیمونه چرا؟ چون سوراخ زیادی داره. کاسبی هم مصداق اونه. چند وقت پیش تو هر چی شما پول بریزی توش اما من انقدر داره بری بیرون اونجا ضرر میدی. یه بخش از پول سود شما توی پول گرفتنه، یه بخشش توی هدر ندادنه. هر چی سوراخ این آبکش رو بیشتر ببندی آب بیشتری میمونه، پول بیشتری تو کاست میمونه، تو آبکشت میمونه. حالا اگه شما منفی میدی بعد ببینی از کدوم سوراخ نشتیش بیشتره یا لزومی نداره برم اونو ببندمش. درست. آقا لزومی نداره. من مثلا حقوق کارمند نمیتونم کنترلش کنم، کارمند نمیباید حقوق بدم. بله. بیمه کردم نمیتونم حق بیمه رو پرداخت نکنم. درست. اجاره اینجا رو نمیتونم ندم ولی میتونم مثلا به جای نسکافه برم چای بخرم بذارم اونجا که. درست.
یا به جای مثلا مایع دستشویی دونه دونه خوشگل مجلسی برم یه 4 لیتری بخرم. من یهو میرم اینجا مثلا 203 دستمال کاغذی میخرم، میرم یه جا میخرم که قیمت عمده باشه. حالا همه اینا جمع میشن یه دفعه تو ما یه عدد گنده‌ای میشه. تو کسب و کار حتی خونگی باشی اینا مهمه. چیزی که تو حساب داری خیلی سیستم های حساب داری. وقتی که اومد سالیان ساله اومد این مشکل حل کرد دیگه، اومد حساب کتابا رو به ریال کرد. ما واحد پولیمون ریال بود ولی به تومن حساب کتاب میکردیم. خورده هاش میموند. همون دیگه خورده ها میمونه. خورده ها یک عدد سنگینی هست. مثلا کسی میخواد کسب و کار راه بندازه میاد میگه خب من الان باید 100 میلیون پول پیش بدم، 4 تا چرخ بخرم اینقدر، میز بخرم اونقدر، بعد اینا رو همه رو حساب کتاب میکنه، بعد میگه خب شد 300 میلیون بریم شروع کنیم دیگه. خودم هم که 300 میلیون دارم. نه، این 300 میلیون کم حساب کردی. تو این 300 میلیون 100 میلیونش فقط همین چراغاست. چراغ و لیوان و کتری آب جوش و 4 تا سیم کشی و یه آینه دستشویی و یه دمپایی و یه 4 تا نخ سوزن و یا میبینی از خود اون پول پیش و پول چرخو بیشتر شده حتی. درسته بله. پس حساب کتابش این شکلیه. حالا نمیدونم متوجه شدی این چیزی که می‌خواستید؟ تا حدودی بله متوجه شدم که همه چی باید نوشته بشه، بعد حسابات باید جدا بشه. حسابات باید جدا باشه. اصلا کلا در کل یه حساب جدای پسنداز دارم. مثلا این ماه دارم میگم من 2 تا 3 تا چک پاس میکنم، مجبور میشم اون پسندازم بیام با این چکا پاس کنم بره. یا مثلا یه بدهی، اصلا این بدهی دستی گرفتن واسه من سخته. خب موضوع همینه. میگیرم من دستی میگیرم. ببین مدیریت چرخش پول تو مجموعه خیلی مهم و حساسه. شما چرا میگم تنخواه بذار؟ بله. خب ما بالاخره یه سودی داریم دیگه. درسته. سوده کجاست؟ تو کارت اصلی. اون سوده مخصوصا برای کسی که تازه دارن شروع میکنن. بله. خب فقط دخل و خرجشون رو باید اونجا هماهنگ بکنن، سوده رو نباید دست بزنن. اکثرا میان سر برج میگن خب این ما 10 میلیون سود کردیم بریم بخوریم این پوله رو. نه، اون پوله فعلا تا وقتی که شما استیبل بشی، حالا میشه 6 ماه، 1 سال، 2 سال، اصلا دست نباید بهش بزنی. اون باید تو حسابت بمونه. یه سری مسائل پیش میاد که آدم مجبور میشه. نباید دیگه، باید بتونی کنترل کنی وگرنه کاسب نمیشی. کاسب چجوری کاسب میشه؟ همین چیزا رو کنترل میکنه. به خاطر همین چیزا تا الان هیچ کاری نکردم. از این که مثلا برم جلو یه دفعه وسطش کم بیارم، من خودمو بذارم دوست ندارم دستی بگیرم. ببین چون من اینا رو من شعار نمیدم که بگم آقا دارم جملات و قصار میگم بالا منبر رفتم دارم گنده حرف میزنم. نه، من اینا رو تو بازار دیدم، شروع و پایانشان دیدم، عاقبتشان دیدم. خب و دیدم آقا کی چیزی رفت میکنه چه اتفاقی براش میفته. کاسب دیدم اونی که به نتیجه رسیده این شکلی بوده، گفته آقا این لیوان پول سود من توشه، این هم کارت تنخواهمه که خرج روزانه کارگاهمو باش میدم، این هم حساب شخصی منه. حساب شخصی من حساب مشخصیه. میدونم اینقدر اجاره خونه دارم، اینقدر خرج خونه دارم، اینقدر پول شهری بچمه و و و و و. آقا من ماهی مثلا 30 میلیون میذارم کنار واسه این. درست. از این میریزم تو این. اینم حدوداً مشخصه. تا 70% مشخصه، 30% تلورانس داره که حالا یهو دستگاهی خراب بشه، یهو هزینه بذاره رو دست من. خب تا 70% مشخصه رو میریزم روش. اگه از اون بیشتر بشه احساس خطر میکنم. دستگاه خراب شد میگم ندارم میمونم. بله. چرا اونجوری کار کرده که دستگاه خراب بشه؟ به پرسنل هم میگم حواست جمع کن، نگهداری کن دستگاه رو، تمیزش کن، حواست بهش باشه. قیچی رو نکوب زمین، من ماهی 3 بار دارم میرم تعمیرات قیچی. درسته. یا مثلا به برشکارم میگم حواست باشه پارچه رو داری پرت میده، اون پرت پوله ها.
دکمه رو زمین ریخته دارن میشوتنش این ور اون ور. آقا مراقب باش، اون پول داره شوتش میکنی اونوری. اینجوری هم که میگن کلی حرف با آدم بار میکنن. خب اونم اصول دیگه ای داره. اون شما موقع استخدام باید یک سری کارها انجام بدی که اینور به مشکل نخوری. اینا همه تو کلاس 7 من کامل توضیحات کاملش دادم. خب حالا پولی که اینجا میمونه میشه سود من. یهو عروسی پیش میاد. درسته. ماشین خراب میشه. نه حالا عروسی پیش میاد، مهمونیه، تولده. بله. خب من که پول دارم بریم طلا بخریم. نه ندارم. نه دیگه من ندارم، سقفمون پر شده. میتونی اینجا مدیریت کن یه چیزی تهش بمونه. درست. ماه به ماه یه چیزی تهش بمونه. بله. خب که اگه یه موقع عروسی، تولدی، مهمونی چیزی پیش اومد بشه از توش یه چیزی برداشت کرد. اینا دیگه تهشو در نیار. بریزم تو اون. آره آقا حالا چون پول توش هست بذار یه بریم مثلا فلان چیز اضافه رو واسه خونه بخریم بذاریم گوشه. حالا نه نداریم همچین چیزی. نه واسه خونه. این مدیریت خودشو داره. درست. پس هیچ وقت نباید با هوا این بیای سراغ این مگر اینکه استثنا باشه. استثنایی دیگه تو باید بری تو پول قرض کردن، بیماری پیش اومده، تصادف پیش اومده. بله. خب میای از این قرض میگیری، نه اینکه از این بگیر بگی مال خودمه. خب دیگه ما قرض رو میگیریم ولی از قرض بر نمیگرده. آفرین. آقای کشاورز قرض بر نمیگرده. خب باید قرض بد برگردونی. درست. همون دیگه بر نمیگرده میشه مشکل. این خیلی سخت انجام دادنش، راحتی هم نیست که من قشنگ داریم میریم جلو. 2 ماه 3 ماه خوب میشه دوباره از اول. حالا این باید انقدر توش بمونه پر بشه، لیوان دوم بیاری بذاری بغل دستش. درست. بشه لیوان سوم بغل دستش. چند تا لیوان پر کردی، خب این لیوانتو بزرگ کن. موجودی بیشتری توش جا بشه. خود به خود اینم بزرگ میشه. به نسبت لیوانای اینور اینا هم بزرگ میشن. دوباره همین پروسه مدیریت ادامه پیدا میکنه. همون دیگه. وگرنه اگر این چرخه تکرار نشه به همین نظم، شما بزرگ شدنت خیلی حساستر میشی برای اینکه زمین بخوری. فکر نکن اگر شدی چند تا لیوان به قول معروف بزرگ شدی پس دیگه هیچی نمیشه. نه اتفاقا الان بالونی که بیشتر باد شده زودتر در مورز ترکیدن. ولی دیگه به ترکی دیگه چیزی نمیمونه از دور و بر. همون میگم تا الان هیچ کاری انجام ندادم فقط به خاطر همین یه مسئله بوده که چون خواهر منم یه بیزینسی راه انداخت 6 ماه 1 سال کار کرد کلا ضرر داد، همه چیز تمام سرمایه اینا همه چی از بین رفت. گفت من بلدم کلاس رفتم و اینجور حرف. حالا از طریق اون من ترسیدم جلو نمیتونم برم که مثلا خدایی نکرده این وسط منم بخوام اینجوری بشم میشیم نقل مجلس بقیه. نه قرار نیست اون اتفاق بیفته. گفتم که تو این راه شما هم کنار ما باشین. کلاس چی رفته بود؟ پرورش پرندگان بوقلمون. چی ملچی؟ بلدرچی. تماما ضرر. کل ایران چرخیده بود با جناب من کل ایران چرخید و همه جا بالای 10 جا رفتم مشاوره گرفتم. نه مشاوره اینو گرفته بود که چجوری نگهداری کنه. آره واسه نگهداری چیزی شد. نگرفته بود. ببین بذار یه چیزی در مورد مشاور من گفته بودم قبلا. بله. مشاور چیست، منتور چیست، کوچ چیست. بله. خب ما اشتباه میگیریم، ما همینا رو یه نفر حساب میکنیم. درسته. ایشون هم همین در زندگی حرفه‌ای در اون حوزه خودش مشاور اجازه نداره منتور باشه، منتور اجازه نداره کوچ باشه. تداخل مثل روانشناس و روان درمان و روانپزشکه. خب اون 2 ساعت میرفته مثل خب این تا چیز هر کدوم حوزه خود، یکیشون با دارو کار میکنه، یکیشون گفتار درمانی میکنه، یه نفر فقط میشنوه اون حرف میزنه، بعد این حرف میزنه اون میشنوه. همین کل پروسه همینه. نه دارویی توش هست، نه راهکاری توش وجود داره. درست. می‌بینی هر کدوم یه جور داره. حالا مشاور که اصلا نه ایشون مشاوره گرفته چون مشاور میخواسته. یعنی چی؟ یعنی من تکلیفم مشخصه، میخوام برم
پرورش بلدرچین. بله. میدونم چیکار میخوام بکنم. خیلی مطمئن. حالا یه قسمت از این کار یعنی نگهداری بلدرچین رو مشکل دارم. خریدشو بلدم، فروشش هم بلدم، همه چیش هم فقط نگهداریشو بلد نیستم. میرم سراغ مشاور، میگم آقای مشاور، خانم مشاور، این یه قسمت رو به من بگو چیکار کنم، یا بیا برای من انجامش بده. نه هیچ کدوم از اینا رو بلد نبود. مشاور میاد یه قسمت تخصصی رو به شما هندل میکنه، کارو اوکی میکنه و میره. نه استاد، مثل این کلاسایی که میفروشن مانتو، 2 تا مدل مانتو میذارن، بیاین اینو یاد بدم بهتون. اینم همچین کلاسی رو شرکت کرده. آره. که اینجوری خورد زمین. حالا انا اکثر اونایی هم که تو حوزه خیاطی انا همه پیجا به خدا 8 سال 9 سال پیش من تو این همه گروه های تلگرامی میگفتم اتوکالور هیچکی نمیشناخت، میگفتم لایی رو نباید آب بزنی، همه میگفتن وا مگه میشه چیزا به این سادگی ها. الان همشون مدعی‌ان که اتوکالور باید باشن، لایی رو نباید آب بزنی. بعد میان به من میگن تو سواد کار نداری، چی داری میگی؟ میگم به خدا 9 سال پیش من بودم بنیانگذار قضیه، من بودم، نه اینکه من بنیانگذار بودم اما من دوباره آوردمش تو چرخه فضای مجازی. مگه نه بازاریا همه اینو بلد بودن اصلا. تو خشک میگفتیم ما. حالا هی داره ما موج را میندازیم، اونا میان سواری موجه میشن. حالا شده مشاور کسب و کار پول در بیار. وقتی که ما اومدیم تبلیغات کردیم از خیاطی پول در بیار، شعار پیجمون هم مثلا من از اون اول شعار پیجم همین بوده، شعار کلاسام همین بوده از همون 10 سال پیش. الان 3-4 ساله دیگه همه مدعی شدن که ما مشاور کسب و کاریم در حوزه خیاطی. نه نیستن. من تنها کسی هم فکر میکنم همه رو پیگیری کردم، اونایی که خیلی خودشونو مثلا پرمدعا میدونن یا پیگیری کردن، ولی همچین چیزی نبوده. به جرئت میتونم بگم این همه چیزو اطلاعات و یا حالا پشتکاری که شما داری رو من از شما دیدم، از اونا هیچی ندیدم. 2 تا حرفیه که خیلی معمولی همه جا میزنن، ولی اینکه شما رو انتخاب کردم واقعا احساس میکنم تو این 35 سال بهترین کاری بود که بهترین شخصی هستی که انتخاب کرده بودم. آره. ولی من دوست دارم که سواله بازم ریستری با خودت بیاری. من خیلی چیزا میخوام بهت بگم. الان این خوب بود. این اومد فکر کنم موضوع جمع شد برات. بله درست. که چجوری باید اینو هندلش بکنی. خب بعد این قضیه قطره است ها. شور آب قرار نیست این پر بشه ها. این قطره است. مثلا دارم میگم که مثلا من میگم اینو بخریم، یا همسرم میگه نه یا بریم 2 تای دیگه هم بخریم، بشه 3 تا. خب میریم 3 تا رو هم میخریم، دوباره 2 ماه بعد این زندگی شخصی یا کاری؟ هم تو کاری هم شخصی. نه دیگه جداش کن. آره جداش کن. 2 تاش یکیه. این اگه داره برو 10 تا بخر. اون کاری ندارم من. خب بله. ولی اینجا تو این وسطیه تنخواه کاریت داشته باشی هم اجازه خرید نداری مگه اینکه به صلاح باشه. نه دیگه میگم یعنی هر چیزی که میخری ببین اینجا خونته. بله. این تنخواه خونته. خیلی چیزا ممکنه کاربرد نداشته باشه، برای قشنگی میخری میذاری اونجا. درسته. خب ولی اینجا شما هر چیزی که میخری حتی برای قشنگی باید ازش پول در بیاد. یعنی اگه من اونجا رو ازشم ترمو زدم، همون یه تیکه دیوار 20 میلیون پول دادم. بله. فقط همون یه تیکه رو صاف کردم. واسه اینه که بیارم تو فیلم برداریم یه دکوری بشه که مشتری یا مخاطب من جذب ویدیوها بشه، ببینه، بشنوه، بفهمه، حالا من پذیرش کنم پول در بیارم. درست. ببین من اینجوری میرم تو بحث این قضیه. یعنی مثلا اونجا گلدونیه که بالاست یا اون کشتی که گذاشتم اونجا، اون برای قشنگی نیست، اون برای پول در آوردنه. کشتی هم یه نماد خیلی خوبیه. حالا من برای تنوع دکوریم استفاده کردم. یه نمادیه که انرژی مثبت و جذب. من یه عالمه دکور دیگه تو انبار دارم، میارم جابجا میکنم. درست. برای اینکه مخاطبم چشمش مثلا تکراری نشه، واسه خسته نشه ویدیو رو نگاه. خب به اندازه وسعم تونستم این کارو انجام بدم. مثلا پارسال حدود 1.5 سال پیش
من 1,400,000,000 خرج اینجا و طبقه پایین کردم. بله. کل اینا همه عوض شد. دکور رو عوض کردیم. دکور رو واسه چی عوض کردم؟ برای که بعد ازش پول در بیارم. حالا 1,400,000 میذارم 6 ماه بعد باید این پول به من برگرده. 6 ماه رو من مشخص میکنم و درست. مثلا ما رفتیم مانکن تولید کنیم، یه مانکن داریم پایین، حالا میریم ببینیم ترکیه‌ایه، موادش از ترکیه میاد، همین داخل ایران یکی از دوستامون کارگاه داره تو شهر قدس، اینا رو تزریق میکنه. یه مانکن خاصی هستن، خیلی هم عمریه، خیلی گرون در میاد، کسی نمیخره دیگه. میگن این فومای سوزنخور رو، اونم سوزنخوره ها. ما گفتیم آقا اون استایل رو بدیم قالب بسازن، فوم کار کنیم. با یکی از بچه‌ای که من بازار بزرگ دارم کار میکنم، کار پخش مالکن داریم، نشستیم پای حساب کتاب. خب 300 میلیون میگیرن قالبشو بسازن، با فومش و فلان و اینا میشینه 400 میلیون. و چقدر زمان میبره؟ 2 ماه زمان میبره قالبش ساخته بشه، ایراداشو بگیریم و بیایم و بریم تو تبلیغات. خب بریم تو تبلیغات 400 میلیون داریم. این صحبت مال 7 سال پیشه ها. بله. 400 میلیون خب خیلی پول بود. درست. خب اون موقع من ماشینمو خریدم، یه دونه جک جی 5 خریدم 55 میلیون. یعنی میتونستم 6 تا بخرم. همون ماشین الان دوره 7 سال کار کردم، من 550 میلیون خریدمش. درست. یعنی تورمو ببین. خب نشستیم حساب کتاب کردیم، دیدیم ما باید زیر 3 ماه پول در بیاریم، پولش باید برگرده. تو 6 ماه باید 3 برابر سود کرده باشیم، وگرنه توجیه مالی نداره. خب نداشته باشه چی کار کنیم؟ نکردیم دیگه. رفتیم سراغ گزینه‌های دیگه. یعنی اینجا این وسطیه، هر چی شما خرج میکنی باید بگی آقا من الان اینقدر خرج کردم، کی باید برگرده تو مجموعه من، پولش کی باید برگرده، باید تعیین کنی. اگه سر تاریخ برنگشت یا اون ترانس یه هفته‌ای، احساس خطر باید بکنی. باید حواست باشه سری بعد اینجور خرجا میکنی اشتباه نکنی مثل این یکی بشه، چون 10 تا اینجوری حساب کتاب اشتباه بکنی یهو میخوری زمین. یعنی هی پول دادی برنگشت. همین خوردن زمینه سخته دیگه، که نخورم زمین. میخوای زمین نخوری فقط باید محاسبه گر باشی. یعنی هر چند وقت یه بار، ماهی یه بار، ماهی 2 بار، حتی بیشتر باید از کسب و کار جدا بشی، از بالا همه چی رو نگاه کنی، دوره برگردی تو مجموعه. چیکار کردم چیکار نکردم. آره، با عنوان شخص دوم یا شخص سوم به کسب و کار خودت نگاه کنی. یعنی یک شخص بی‌طرف. به عنوان یک شخص بی‌طرف به کسب و کارت نگاه کن. چه بخش اجراییش باشه، چه مدیریتش باشه، چه مالیش باشه. باید نگاه کنی. بس سوء رفتار از خودت می‌بینی. این کار رو بکن، ببین چند تا سوء رفتار می‌بینی. می‌بینی که یه جایی نباید می‌خندیدی. بله، اشتباه کردی خندیدی. درسته. یعنی اگه خودت بری تو مزون یه نفر دیگه ببینی اونجوری هر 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 داره میخنده، بهش گیر میدی، میگی بابا چه وضعشه، نخند با مشتری اینجوری، نخند با پرسنلت اینجوری. بله. یعنی دیگه حرف تو رو نمیخونن که، مشتری دیگه به تو پول نمیده که. نگاش کن طرفو ول کرد اصلا دیگه، خودشو دختر خاله شد باهات. درست. ولی خب با مشتری هم اونم بله، منظورم این بود که درست. حرکتی باشه که مثلا خارج از عرفه. بله. سوال بعدی این که الان شما میگین که من واحد نگیرم، همون تو خونه انجام بدم کارمو؟ نه، من نگفتم واحد نگیر، اصلا صحبتی نکردیم در موردش. آره. خب الان من گفتم در منزل هم میشود. میشود، بله. ولی اصلا هیچ چیزی نشد ندارد که ندارد. اگه میگی نمیشه یعنی نمیخوای که بشه. نه، خواستنشه که دیگه، اگه نمیخواستم که اینجا نبودم. نه، یه موقع هست که شما یه تلاش هایی میکنی برای اینکه اون ذهن چموشتو آروم کنی. درسته. یا اون داره شما رو آروم میکنه، میگه ببین اومدم باهات تا اونجا. نه، از این رفتارا نیست. آره،
بعد که میگه خب حالا که رفتیم اومدیم دیگه بریم کار خودمون رو بکنیم. نه اینجوری نیستش. حالا ما شرایطش نبود. حالا میخوای مغازه بگیری؟ جای جور میشه. مغازه هم نه ولی من میخواد واحد مغازه نه. میخواد واحد بزنیم واسه من دوست دارم مزون. میخوای چیکار کنی؟ میخوای مزون بزنی؟ آره مزون دوست داره بزنه، فقط روی مثلا خودش میگه من رو کت شلوار کار کنم. نه مسئله قاطی نکنید تو هم الان صاحب تفکیکش کنید. نه مزون میخواد بزنه. نه ببین شما کلا مزونت که میخواد زنونه باشه، این که اصلا بحث توش نیست. خب میخوای سنتی کار کنی، هم سنتی هم مجازی؟ بله. یعنی حضوری میخوای مشتری بگیری، مجازی هم داشته باشی. کلاس شما گرفته تازه میخواد در کنار اون دوتاشو با هم دیگه پیش ببره. حالا بعدا سنتی رو بذارم کنار که مجازی را افتاد با هم دیگه پیش بره. نه تو ایران سنتی کنار نمیره. آره یه جا میخواد با هم دیگه پیش بره با هم دیگه. خب مگر اینکه بخوای تخصصی بری مجازی کار کنی، یعنی مثل دیجیکالا کلا مجازیه، 100% مجازی، پلتفرمش اونجوریه. خب یه سری کسب و کارهای کوچیک هم هستن کلا پلتفرمشون مجازیه، میگه اصلا ما حضوری کسی رو قبول نمی‌کنیم. مثلا تو لوازم خودرو هم من دیدم، من لوازم ملکی می‌خواستم، میگفتم آقا میخوام بیام حضوری بخرم، میگفت نداریم آقا جان. درسته. سایتمونه، از طریق سایت فقط خرید امکان پذیر است. نمیخوای برو جای دیگه. علی انقدر پرقدرت بود، جنساش خوب بود، قیمتاش خوب بود، جنسایی هم داشت که هر جایی نداشت. درسته. من مجبور بودم مجازی ازش خرید بکنم. یعنی انقدر قوی اومده بود توی این ماجرا که دیگه بازار رو قبضه کرده بود. ولی در مورد شما بعد خیلی حالا زیر سازات کامل بشه، ولی الان میخوای هم حضوری داشته باشی هم مجازی. ولی میدونی بهترین جا برای مزون کجاست؟ به ترتیب؟ نه اینو نمیدونم. همین. ببین من از بهترین میگم به بدترین. بهترین اول ویلایی حیات دار. بله. دوم اداری تجاری در بسته. یعنی داخل مجتمع تجاری هستید مثل اینجا. بله. الان اینجا ساختمون مسکونی تجاریه. درسته. یه جایی هست هم مرکز تجاری هن. بله. مثل این بغل‌تر هم شما یه پاساژ بری میبینی. پایین مغازه است، بالا همه دفتره. خب دراش بسته است، باید بری تو در بزنی، در وا کنن برات. پس میشه اداری تجاری. خب بعد میشه اداری مسکونی، بعد میشه مغازه کنار خیابون، درسته. بعد میشه مغازه داخل پاساژ، درسته. بعد میشه این مغازه‌های کوچه خیابونی، یعنی تو محلتون. کوچه من. آره. از پایین شروع کردیم. آره. بعد میشه خونه. آها. ولی بهترین جا حالا بستگی داره. چیزایی که دیدیم تقریبا چیزای بعد ببینیم موجودی چقدر واحدهای تجاریه، مثلا اداریه، مثلا داره، مثلا از 65 متر 70 متر 80 متر دارن. مثلا من پیشنهادی که من بهش دادم مثلا 70 80 متری باشه، دو خواب باشه، مثلا یه چیز باشه، یه اتاق واسه مثلا کارگاهت اونجا باشه، یه اتاق اصلا من چیز برآورد کردم در آوردم مثلا لوا چیزای عکاسی و این چیزاشو واسه خودش داشته باشه، نره مثلا جای دیگه بخواد عکاسی کنه، اینا داشته باشه. یه جام که باشه محیطی باشه که فقط مشتری میاد داخل اونجا رو، جای دیگه رو مشتری نبینه. لاویه اون قسمت. آره لابیش باشه، چیز دیگه نباشه. مثلا مشتری میاد فقط اون لابی رو ببینه و چیز دیگه نباشه. اگه بخواد بگم مثلا دو تا مثلا مشتری که میاد خونه، خب اتاق در اتاق من همیشه بازه، خب انقدر وسیله است. کلاس 7 نداریم. من تو کلاس 7 طراحی داخلی مزون رو کامل توضیح دادم. بله. که اصلا در ورود چی باید بشه تا آخرش. درسته بله. که بتونی 5 حس مشتری درگیر بکنی. حالا اونو بذاریم کنار. دیدیم مثلا طرحاش هم مثلا تو مزونای دیگه آنلاینایی که دارن، مثلا داخل محیطاشون و مثلا ورودیشون چجوریه، اونا رو دیدیم. مثلا اتاقای مثلا این عکاسایی که میکنن مثلا طرحاشو دیدیم تقریبا چه مدلی است. الگو برداری کردیم. آره برآورده هزینه‌اشو کردم، قیمتاشو همه درآوردم. دیدم میتونم، حتی بهشم گفتم من تا یه سال دو سالم اگر کم، من گفتم تا یه سال گفتم شما کمتر، تا یک دو سال مثلا من اگه بخوام مثلا به اندازه اجاره من دیگه میتونم فعلا کمکت کنم تا شما حالا مثلا واسه به قول شما واسه خود حالا 2 ماه بذاری، 3 ماه 4 ماه بگی من دیگه مثلا دیگه راه افتادم، دیگه کار خودم واسه خودم، مثلا نیازی به پشتیبانی شما دیگه ندارم. هستم دیگه پشتت هستم حالا فعلا تا چند ماهی که بخوای تو کامل راه بیفتی. گذارم من. آره
چند وقت گفتم حالا هستم تا قشنگ دیگه خودت راه بندازی، هزینه با درآمد خودت داشته باشی. خیلی خوب. ببین هر کدوم از این پلتفرمایی که بهت گفتم تبلیغات خاص خودشو داره ها. یعنی چون شما تو خونه کار میکنی یه جور باید تبلیغ کنی، درسته. میری تو واحد ویلا یه جور دیگه باید تبلیغ کنی. درسته. سبک مشتریاش با هم دیگه فرق میکنه. خب بعد مخارجشون هم با هم فرق میکنه. درست. مراحل اداریشون هم با هم فرق میکنه. مثلا شما تو مغازه بگیری حتما باید بری سراغ جواز کسبه. درست. ولی مثلا اداری تجاری به احتمال زیاد بستگی به جات داره. یه جا هست مأمور زیاد میاد میره، یه جا هست نه نمیان اصلا اونجا اصلا نمیان مگه اینکه کسی آمارتو بده. درست. خب ولی مغازه پایینو همه رو میره. نه جوری چشه دیگه. آره اینا همه هزینه است. از یه جهت هم شما وقتی میخوای پرسنل بگیری باید به فکر عواقب قانونیش هم باشی. خب من توصیهم اینه که شما حتی یه دونه شاگردم گرفتی بیمه بکنی، برعکس این که همه از بیمه فرارین ولی وای با اون روزی که گیر بیفتی. درست. خدایی نکرده اتفاقی واسه پرسنلت اونجا بیفته، اتفاق جانی بیفته، پاش بشکنه، دستش بره زیر سوزن، یه اتفاقی بیفته، به شدت شما آره پات گیر میشه. شما بشه حقی این کاری کردی. اون وقت دیگه چند تا سازمان میان سراغت. اگه حالا اون طرف شکایت هم بکنه از شما، ممکن هم هست هیچ کدوم از این اتفاقات نیفته. سالهای سال بدون بیمه و وزارت کار و مالیات و اینا کار کنی بری جلو. خب ما خودمون هم جوری کار کردیم. آره اگه بتونی بدون این داستانه بری جلو فعلا تو سود کاملی. درست. ولی به محض اینکه پای این سازمان ها به مجموعه شما باز بشه، شما باید یک حالا مبلغ 20 الی 30% بذاری کنار واسه اونا. یعنی شریکت میشن دیگه در واقع. خدماتی هم بهت نمیدن. بله میدونم. هیچ خدماتی بهت نمیدن، فقط پول ازت میگیرن و اگه ندی بهشون جریمت میکنن. درست. این اتفاقا برات میفته. یعنی من الان حتی مزونم بزنم، واحدم بزنم، من همینجوری میان چیز. آره حالا شما وقتی میره تو جواز کسب اون موقع میخوری به مشکلات زیادی، مثلا میگن مسکونی نمیدین. نه میشه ما واحدایی که دیدیم واحدای تجاری اداری ان. آره بعد فکر اینجاهاش هم بکنی. ببین ما حالا کوتو تا اونجا ولش کن این کارش میکنیم. نه خب اگر بدونی بهتره که ندونی. بله می‌خواستم که نمیخوام انجام بدانن و نداننش کاری ندارم. بدونی بهتر از اینکه ندونی. خب از الان چشم انداز اینو داشته باش که شما پرسنلت شد 5 تا 6 تا باید بری سراغ جواز کسب و بیمه. یعنی من الان کسی رو نگیرم نیازی به جواز کسب و بیمه و اینا نداره. نه اصلا نمیان سراغت. بله. خودت که شکایت نمی‌کنی که. درست. خب یکی دو تا پرسنل هم اتفاقی نمیفته. اصلا ما الان تو یه برهه اینجا 15 نفر کار می‌کردن. درسته. خب تو 15 نفر بعید نیست 2-3 تاشون بلندشن برن یه کاری بکنن. بله. یکیشون هم برای یه حرکتی بزنه کل مجموعه میره رو هوا. اگر من خودم چند سال بدونه که اصلا نه تو دارایی بودم، نه تو بیمه بودم، نه تو وزارت کار بودم، اسمم هیچ جا ثبت نشده بود. این همه سالم کار کردم. ولی دیگه اخیراً همه کار قانونیشو انجام دادم. خیال خودم راحت کردم. درست. پس اینا رو هم داشته باش. بله. ولی وقتی شما به اون مرحله میرسی که دیگه این لیوان پر شده باشه ها، اگه لیوان اولیه پر نشده، استیبل نشدی، بری وارد این داستانا بشی به مشکل مالی میخوری. چون دیگه چیزی نمیمونه ازش که چون بخوای به دولت هم پول بدی. بله. این از بعد حالا شما میخوای جا اجاره کنی دیگه، حساب کتاب مالیشو کردید دیگه. آره حساب کتابشو کردیم. نیازی از صحبتی بکنیم؟ نه حساب کتابشو کردیم واسه مثلا واسه جاشو و لوازمش هم که تکمیله اکثرا دیگه. واسه عکاسی من میگم خیلی زیاد لوازم و اینجور چیزا نگیرم. به قول شما همون نور خورشید خودش یه نور خورشید خوبه. خب ولی الانم که مثلا که گیر میدن بیرون عکاسی میکنیم. نه چرا؟ میگن تو فضای بسته باشه. انقدر جای خلوت زیاده. بعد شما نمیخوای لختی عکس بندازی که لباس نمیدونم تاپ و
مینی جوب نیستش که مانتوه، کت شلواره. بله. خب بعد ما انقدر جاهای ساکت داریم، حالا تهران هم داره، کرج هم داره. درسته. خب مثلا کرج خوشنا مثلا خوراک اینجور کار است. بله هست. هیچ کی هم کاری به کارت نداره، ساکت. فقط یه آقا کنارتون باشه که ما مزاحمت براتون پیش نیاد. خب کسی نیاد اونجا مردم آزاری بکنه. بعد شما عکاسی تو بکن. خیلی درختای قشنگی داره، حتی خرابه هاش هم یه حالت نوستالژی داره. بله درست. خب شما هست زیاد اینجوری هست. آره. خب از اینکه بیان گیر بدن، مشکل من هم دیگه یا گیر بدن یا یه جا من کم نیارم. وگرنه همه کارا رو نه ببین لحاظ گیر دادن، من تحقیقاتی که کردم اونم حالا به واسطه هنرجوهام و کسایی که دارن فعالیت میکنن این اطلاعات میرسه به ما. اگر شما خارج از ایران عکاسی تو انجام داده باشی، ارشاد کاری باهات نداره. درسته. و اینقدر پیج های بزرگ و داستاندار هست که اصلا سراغ شما نمیان، مگر اینکه یه نفر بره شخصا شما رو ببره بذاره زیر ذره بین. یعنی بره آمار شما رو بده، بگه آقا من به عنوان شهروند از ایشون شاشکیم، ولکنم نیستم تا ایشونو بالاخره یه جا گیرش بندازی. درسته. اون موقع میان زوم میکنن رو شما و پیج تو رو فعالیت. خب شما عکاسیات خارج از ایران باشه اصلا کاری باهات ندارن، داخل ایران باشه قانونا شما اگه از سر تو تصویر نباشه و لباس هم خارج از عرف نباشه، یعنی مثلا ببخشید دیگه شورت و سوتین نباشه، درسته. اگه داری همچین چیزی رو کار میکنی بهتر از خارج از ایران کار کنی، یا از نمونه‌های عکسی خارجی استفاده کنی، یا اینکه بیاری انیمیشن تورش کنی، یا مثلا کراپ کنی عکسو. خب یا رو زمین عکس بندازی، یه جور دیگه دیزاین کنی این لباس رو. درست. خب وگرنه الان دارن تو مغازه‌ها میفروشن، با هم کنار مغازه رد میشی میبینی لباس خاصی که داره خانوما میپوشن عکسش هست پشت شیشه هم هست. درست. چرا پس تعزیرات گیر نمیده؟ چون عکس اصلا ایرانی نیست. بله. خب پس صورت مشخص نباشه مشکلی پیش نمیاد و شرعاً عرفنش هم همینو میگه اگه صورت مشخص نباشه عکاسی مشکل نداره. من اینو پرسیدم ها، از خودم نمیگم. میدونم ولی خب چند تا پیجی که دارم مثلا بزرگن و اینا عکسایی که بیرون انداخته بودن گفتن که طبق اعلامیه که خودشون گذاشته بودن تو پیجشون که مثلا عکسای ما مشکل داشته، حالا موهام بیرون بوده یا مثلا یه تیکه یمن دادن بهشون. آره. ببین اینا رو رفتن سراغشون. بله. وگرنه پیج های دیگه ای داریم بی نهایت که دارن مثل اینا کار میکنن، ولی چون کوچولو موچولو کسی کاری باشون نداره یا زیر ذره بین نرفتن هنوز. شما به این چیزا فکر نکن، باش برسه حالا اونم یه راه چاره برش پیدا میکنی. ولی برای فیلم برداری من میگم یه هنری اگه پول نیست موجود نقدینگی کمه، یه هنری پول دوربین موربین بدی. نه دوربیناشو دارم، همشو دارم، فقط تصمیمم چراغ و اینا قیمت کردم مثلا قیمت زیادی نشد، میشه 12 13 تومن واسه من. چون به فکر کاربریش هم باشین ها. دوربین حرفه‌ای ادیت میخواد. نه دوربیناشو قدیم داشتیم، خریده بودم حرفه‌ای داشتم. خب نه کی قراره باش کار بکنه؟ چون کی قراره باشه؟ خودت حرفه‌ای بلدی؟ میریم الان مثلا یه جا میریم بعضی وقتا عکاسی و فیلم برداری. چون اگه خودتون کارتون این نبود من میگفتم نکنین کارو. نه خودمون بلدیم اینا رو، چیزاشو اکثرا اینا رو. یه چیزی بگم حالا ببخشید. این کلا حجاب و اینا که مثلا میگید لوکیشنش خارج باشه یا ایران باشه، یه سری لوکیشن‌های اجباری هستش و اونجوری که من شنیدم که شما میری اونجا خیلی راحت. آره اینم یادم رفته. درسته بله. ولی خب لوکیشنش رو دیگه نمیتونن تشخیص بدن که ایرانه یا یه جای دیگه است. لوکیشن اجاریه ولی خب دیگه باید بصرفه برات. درسته. الان مثلا ما بارها حسین آقا گفته بریم لوکیشن اجاری 4 تا ویدیو بگیریم عکس بگیریم. آره چون فعلا تو پیج خودش پولش هست ولی وقتش ندارم برم. وقت مالشی بری تا تهران فلان باید یه خود دیوسه بگیرم. میخواد عکس فقط فعلا. نه اینقدر سخت نگیرید ولی. نه فعلا میخواد عکس میگم یه عادی پرسیدم مثلا اون که مشاوره گرفتم 2-3 جایی که گرفتیم کارشون کلا کار مثلا طراحی نور و دیزاین عکاسی اینجا بوده. تا قیمتای خوب مثلا گفتیم واسه همچین کاری میخوایم
گفت مثلا شما هم چیزی ببرید واسه اون صرفه است، مثلا نیازی نیست حتما فلان چیزو بخرید یا مثلا قیمت زیاد بخرید. گفت مثلا همین دو تایی که من بهتون میگم شما خیلی کیفیت‌های بهتری هم میتونید از همین استفاده کنید. ولی بیایید اولویتتون رو بذارید روی تیم سازی و تبلیغات. درست. این دوتا اصل ماجراست. حالا فیلم برداری عکاسی میاد تو همون تبلیغات ها. بله. خب میشه یه قسمت از تبلیغاته. درسته. تولید محتواش. ولی خب باید شما تبلیغات بری تو پیج‌های مختلف، پیج تو باید رشد بدی. و تلگرامت باید فعال بشه، واتساپت باید تجاری باشه، پنل پیامکی باید باشد، اصلا امکان نداره نداشته باشی. درست. بعد مثلا شما بخوای از طریق خود ما میتونی آینوتی رو داشته باشی. بله. و یه عالمه دیگه سایت‌های دیگه هستن دارن این کار رو انجام میدن. پنل پیامکی دارن، خب باشگاه مشتریان. تلفن مارکتینگ میشه دیگه. اونه اگر تونستی یه سایت یه سایت معمولی در حد معرفی محصولات که یه سئو ساده‌ای هم روش بخوره. بله. من گفتمش باید بریم تو کار که اینا دیگه اینا رو بذار تو برنامه‌ت. درسته. از الان بذار تو برنامه‌ت. خب یهو انقدر درگیر میشی یادت میره. خب چون فضای مجازی خیلی گسترده است، شما باید تو هر قسمتی دستی داشته باشی. الان شما هر جا تو گوگل بزنی لذت خیاطی یا ناصر مقدمجو من پیدا می‌کنی. درسته. بله. توی فیسبوک هستم، توی پینترست هستم، توی سایت هستم، توی آپارات فلان اینا یوتیوب همه جا هستم. درست. و یه دونه میمونه لوگو. اون لوگو رو زیر عکس‌ها بزنیم یا مهرش بکنیم، چیکارش بکنیم؟ همه کار باید روش بکنیم. یعنی هر جا میرم اون لوگو با من باشه، درسته؟ آره دیگه. اصلا لوگو یکی از خصوصیاتی که باید داشته باشه اینی که اول ثبت بشه، قابل ثبت شدن باشه. دومی که مهر بشه، چاپ بشه، لیزر بشه. درست. این قابلیت ها رو داشته باشه. شما فردا میخوایی مثلا سررسید بزنی، میبینی نمیتونی لیزر کنی. خب میخوایی بنر بزرگ بزنی، میبینی چاپش قشنگ در نمیاد. هر جا میخوای کار کنی یه مشکلی باهاش میخوری. یا اجرای لوگو مشکل داره یا طرح لوگو مشکل داره. درست. مثلا لوگوی قبلی من مقدمجو بود، یه مالکمون یه متر دورش پیچیده بود. بله. ما اون سر اون متر اشتباه کرده بودیم اصلا. اون متر رو هیچ کار نمیشد باش بکنی. مهرش میکردی دیده نمیشد. انگار یه کرم پیچیده دور مالکم. همه چی رو خراب میکرد. درست. بعد اصلا خیلی جا به مشکل انداخت ما رو. بله. که اینکه من دیدم یه طراح حرفه‌ای لوگوی جدید رو در آورد. میخوام ببینم لگو کجا مثلا هم طراحی بشه، هم این که همه جا به دردمون بخوره دیگه، که به مشکل بر نخوره. بعد میگین ثبت بشه، کجا باید ثبت بشه؟ یا خودت میری یا میدی این ثبت اسنادیه. ثبت اسنادیه چیزن؟ یه خورده ثبت برند. درست. آره یه خورده سنگ و لابت میکنن. یعنی خیلی هاشون کار انجام نمیدن، کار میگیرن انجام نمیدن، درست حسابی انجام نمیدن. من همین لوگومو به 3 تا دفتر بردم تا تونستم ثبت کنم. یکم مثل سومی برد ثبت کرد. 2 تای اول منو پیچوندن. گمراه میکنن. آره یه خودت بد کار میکنن. درست. حالا نمیدونم مشکل. آره جاش مشخص باشه. اونم آدم خوبشو پیدا میکنی. آره جاش مشخص باشه آدم. قبل از اینکه حالا شما لوگوت هم نهایی بکنی استعلامشو میتونی در بیاری. با یکی از همین ثبت برندی صحبت کنی، استعلام عکس و اسمو در میارن برات. اسم من خیلی هست. خب دیگه بعد استعلام در بیاری. از میترسم که مثلا همین اسمو دوباره بزنم مثلا شاکی پیدا بشه که چرا از اسم ما استفاده می‌کنه، ولی خب نمیشه که اصلا شاکی هم پیدا نشه خیلی همگانیه. بله درست. خب یه خود این پروسش مغز آدم درگیر میکنه، لوگو خیلی درگیرت میکنه میدونم. خیلی حاشیه است. حاشیه است بله، همون دیگه اسمو حالا من 4 سال درگیر لوگوم بودم. من بالایی بگم 80-90 تا طرح اومد برام.
هر کدوم یه مشکلی داشت. با 3-4 نفر که صحبت کردم فوری سر یه ساعت طراحی می‌کردم میفرستادم، ولی خب اون چیزی که آدم دلش میخواد بعد به سراغ طراحی. من کسی که برام لوگو زد عضو خانه طراحان بود. بله. بعد مقام دارم بود تو این حوزه. اینجوری. دیگه سوال؟ اولویت بندی کنید مخارجتون رو. یهو به خودتون میاد میبینید هیچی نداری اینا. یه پولی هم تای حساب نگه دارید. کل دغدغه ما همین مخارج. ولی بهترین فصل داری شروع میکنی. بهترین فصله. یعنی تو این 3 ماه 4 ماه اگه رشد نکنی دیگه واقعی‌است. خب پس دعوت شما بنداز. ولی الان بهترین زمانه دیگه. زیاد دست نه همون گفت بعد استاد پارچه‌ها اینا رو مثلا الان شروع بکنی اگه سوار کار باشی یا بله سوار کار باشی و همه چی اوکی باشه الان شروع بکنی، یه ماه دیگه شما باید تبلیغاتت رفته باشی، اونجا رو شست و رفته کرده باشی، چند تا مدل هم آماده کرده باشی و افتتاحیت هم زده باشی. افتتاحیه خیلی مهمه ها. بله و همونم خیلی دعوتنامه افتتاحیه خیلی مهمه. خب باید یه خود با سرعت شروع کنی. خب که به 3 ماهش آخر سال یه پولی برات بمونه. اگر نکنی این کارو بخوری به برج 1 تا برج 4 بعد خاکخوری کنی یا تا برج 4-5 حداقل خاکخوری داری. چون عید و کلا ما تو عزاداریم و فلان و از محرم و بعد فلان و داستان ها اصلا کلا تا برج 3 که تعطیلی هیچ ولش کن. حالا امسال همه اینا رو داشتیم، چند تا چیز دیگه هم بهش اضافه شد. شد نور علی نور دیگه. ولی کلا نیمه دوم نیمه شروع کردن. نذارید به نیمه اول. و اینکه گفتیم تو کلاس 6 یه تیزری گذاشتیم واسه تبلیغات. کجا گذاشتیم؟ تو کانال تلگرامی کلاس 6. 2 تا هم هست. بزن تراکت میاد. دو بر روغن. ولی هر کی که برای شما تراکت چاپ میکنه طراحی هم میکنه. طراحیش هم رایگانه. نه مدام به من میگه که شما طرح بده من همونو برای تو چاپ کنم. نه بابا هم چیزی نداریم. چاپخونه‌ها طراح دارن. چاپخونه اصلا انجام نمیدن استاد. اونجا میری میگه خودت به من طرح مثلا بگو. مثلا چه طرحی اونجا انجام نمیدن؟ نمیدن. میگه تو بیا بشین به من بگو مرحله بگو من برات انجام بدم. گفتم خب من اگه وقت نشستم داشتم خودم اصلا بگو من طراح هم مگه من. آره. آقا اصلا گیریم که من کفاش. نه مدام میگه بیا بشین. چجوری بیام به تو بگم چیکار کنم؟ نه بعضی مثلا قزوین یه ذره ضعیفه تو اینجور چیزا. خب بیا کرج. یا اصلا مجازی رو میگه شما سبکتون چیه؟ همه چیزو توضیح میدی. بگو بعد یه چیز خیلی معمولی طراحی می‌کنی. خب آخه چیه نمیدونم. آها لوگو رو میگی؟ هم لوگو هم تبلیغات. نه لوگو که خیلی باید بگردی دنبال آدمش. بله. من آدمش هم دارم بهت معرفی کنم ولی گرون میگیره. 30 میلیون میگیره. من یه لوگو طراحی میکنه. استاد من دوست دارم پرقدرت شروع کنم. نه منطقی شروع کنی. منطقی یا پرقدرت؟ دنبورکن باشه. مثلا منی که تو خانواده رو دست من نیست خب خیلی کسر شأنه برام بخوام از یه چیزای کوچیک شروع کنم یا بگم حالا بذارین یه ذره بزرگتر بشه حالا زمان مونده. این حالتتون رو دوست دارم ولی نگرانم. خودم هم خیلی نگرانم. حرف که میزنم این ته دلم. آره نگرانم. خب من 7 سال پیش یه دختره بود دفتر تبلیغاتی داشت کاری همین طراحی چاپ و اینا رو انجام میداد. بله. بعد 8 سال پیش بودم. بعد سال 96 بود دقیقاً. ولش کن. جک رو خریدم این منو دید یه پراید داشت میرم یه MVM میخرم. بعد گفتم بابا گرونه الان تو پولت نمیرسه. نه آدم دارم رابطه دارم بعد چیز میگیرم قسطی میگیرم. بعد گفتم ببین نخر عمم میشنوی قسطی نخر چون کسب و کار تو رو من میدونم چجوریه تو به مشکل میخوری. گفت نه میخوام بخرم. گفتم ببین انا میخری بعد دخترم که هستی 4 تا دختر میشینن تو ماشین فامیل چش همه رو در میاری 6 ماه دیگه قراره اینو بفروشی نمیتونی نگهش داری. بعد چنان انگشت نشون کردی الان همه منتظرن ببینن تو کی مثلا داستان میشی. نکن این کارو با خودت. گفت نه
منم نمیخوام این کارو. خب یه سال بعد MVM شاسی رو فروخت، یه دونه از این جارو برقی ها خرید. MVM کوچولوها، رونیز چی میگن؟ رونیز، ماتیز. نه رونیز ماتیز. یه دونه ماتیز خرید، یه ماتیز دو رنگ کلا بتونه شده. یعنی رنگ سالم هم روش نبود. بعد میگفتم خدا وکیلی من به جای تو بودم پیاده میرفتم میومدم. میگفتم خسته شدم از رانندگی. ولی دوست دارم به هم. خب من همینو دارم بهت میگم. ببین تو کسب و کار من حالا خیلی سعی داشتم تو این 10 دقیقه یه رو اینو بهتون بگم. بعد سعی کردم بیشتر بگی یه مقدار اون ذوقه بیاد. خب که یه چیزی رو بهت بگم. در کسب و کار یه قانونی وجود داره نانوشته است، میگه آقا کارهای هیجانی باعث نابودی شما میشن. خب این اینستاگرام هم همین قانونه داره، سایت هم همین قانونه داره. دیگه سایت یعنی گوگل دیگه. بله. خب این قانون زندگیه کلا. درست. قانونی نیست که بگیم مال این اینستاگرامه، مال بازاره، مال جای دیگه است. میگه آقا شما هر کاری میخوای بکنی مستمر انجام بده. یه روز خوب نباشی، یه روز بد، یه روز خوب، یه روز بد. درست. تو هر جای قسمت از زندگی اینجوری باشی نابود میشی. چه با همسرت، چه با بچه‌ت، چه با فامیل، چه با مشتریت. بله. اگه خوبی خوب باش، اگه متوسطی متوسط باش، اگه بدی بگو آقا من بدم اینم فعلا ولی دارم خوب میشم. نه آدمی هستم که جذب میشه، اصلا نبوده کسی نه از کلی، بعدش. نه دارم کلی صحبت میکنم. مثلا من وقتی سایت راه اندازی شد همون اول یه عالمه محتوا داشتم چون تو تلگرام فعالیت کرده بودم. خب گفتم الان سایت به من برسونی، به طراح میگفتم برنامه نویس برسونی، من فردا یه 200 تا ویدیو میذارم توش، تو دلت های 5-6 هزار تا عکس دارم مدل، بعد یه 600-700 تا مدل های خودمه. درست. با چیکار داری میکنی؟ سایت رو نگرفته نابود کردی. بله. خب چرا؟ خب ببین تو روز اول 100 تا ویدیو بذاری، روز دوم گوگل ازت 100 تا ویدیو میخواد. درست. روز سوم هم 100 تا ویدیو میخواد. داری مگه؟ نه دیگه. اون نه دیگه نداری. آقا روز اول 2 تا بذار، روز دوم هم 2 تا بذار، روز سوم هم 2 تا بذار. صبر کن بذار الگوریتم درست بشه تو گوگل. این اینستاگرام هم همینطوریه، میگه آقا یهو نیا یه هفته هر روز پست بذار، یهو 2 هفته هیچ کاری نکن، نابود میشی. یه دفعه یه روز نیا 20 تا استوری بذار، یه روز هیچی نذار، یه روز 2 تا بذار. این اشتباهه. درست. یعنی هیجانی کار کردن. شما بعد از هر هیجانی یه رکود داری. درست. اینو حواست باشه. بله. اینجوری نیست. خط صاف. آفرین، خط صاف نیست. شما وقتی میخوای یه حرکتی بزنی لطفاً یه جوری بزن که شیبش رو بتونی تحمل کنی. درسته. و اینو اینجوریش کن. اینجوری نرو بالا بیا پایین. این کار هر کسی نیست. درسته. بله. نه اگه همچین چیزی بود که تا الان آره. حالا شما هم میخوای شروع بکنی یه جوری شروع بکن که یه ماه بعد یه دونه مثل اون دوباره رو کنی. درست. یه ماه بعدش دوباره یکی دیگه مثل اون رو کنی. حالا اینجا اصول درصدی در رقابت چی میگه؟ میگه آقا اگر رقیب تو 50 از 100 امتیازش 50، شما میخوای از اون بهتر باشی باید چند باشی؟ 80 90 51. من خیلی رفتم بالا. نه 1. اگه بشی 90 فاصلت خیلی زیاد میشه. رقیبت سعی میکنه به تو برسه. خب؟ بله. یهو 30 تا پر میکنه، تو چند تا دیگه داری؟ 10 تا. بعد خیلی نزدیک میشین به هم. خب؟ بعد این وسط مشتری دچار مشکل میشه. انقدر تناقض میخوره تو ذوقش. مشکل براش پیش میاد. بعد به جای دوستی دشمنی پیش میاد. بعد شما باید هر روز بهتر باشی. بله.
اگر روی لول یه ماه کار کنی مشتری فکر میکنه شما دیگه داری خرابکاری میکنی. درسته. بله. نمیگه شما همونی که یه ماه پیش بودی، میگه این داره خرابکاری میکنه. یه جای کارش میلنگ. یه جای کارش این من انتظارم از این بیشتر از اینا بود. درسته. حالا بهش بگو بابا همونه، به خدا همون یه ماه پیشیه است. میگه نه. حالا شما برای هر ماه باید یه امتیاز داشته باشی، نگهداری، بگه این ماه میشن 52، این ماه میشن 53. میبینی 50 ماه جا داری تا برسی به 100. مثل پول خرج کردن است. شما 1 میلیون داری، 1 میلیون تو نباید خرج کنی. ولی هر چند وقت هم شما خودتون باید یه سر که من دلم ورس باشه تو این زمینه که درست دارم راهو پیش میرم. نه من که هستم در خدمتتون. ببین شما پیش مشاوره تلفنی هم میتونی داشته باشی. بله. بعد بابت خیلی چیزها میتونی الگو برداری کنی اصلا. اونا که 100%. آره مشکلات حل میشه. درست. بقیه‌اش هم که ماشاءالله خودتون هم همسرتون خیلی خوش‌ذوقین، خیلی دست به کارین، خیلی هم تنها مشوق من همدل هم هستین، قطعا جلو میرید. چه چیزی بهتر از یه تیم 2 نفره؟ درست. و به زودی پسرتون میشه. درسته پسرتون؟ چند سالشه؟ 13 سالشه. اون نهایتا 5-6 سال دیگه زودتر. نه الان برنامه‌نویسی رو داره. خب پس هم که دیگه 1-2 سال دیگه تیمتون 3 نفره است دیگه. خودش اون روز بهش پیشنهاد دادم واسه کار کردن، گفت خب اگه بشه من میتونم کار کنم. آره حقوق براش تعیین کن، قرارداد باهاش بنویس. گفت چقدر خوب میخوای شما من حقوق بدی؟ گفتم آره دیگه. باریکلا. گفت باشه اشکال نداره من انجام میدم. حقوق کم بده ها. کم بله 100%. بذار اونم ذره ذره بیاد بالا. بله. نه خودش هم خیلی مشتاقه که الان هم اینستاگرام رو یاد بگیره، هم چون الان داره برنامه‌نویسی رو میره. میگه مامان من رفتم پرسیدم، خودش رفته از معلمش پرسیده که برنامه‌نویسی برای سایت و اینا هم به درد میخوره و توضیح داده براش داره تو رتبه‌های بالاتر که برسیم همه اینا هستش. گفت چیکار میخوای بکنی؟ گفت چی همینجوری من یعنی کاملا ذهنشو درگیر کردم که میتونه این کارا رو انجام بده. خیلی دوست داره تو یوتیوب فعالیت بکنه، یوتیوبر شه به قول خودش، گیمو خیلی دوست داره. ولی بازار بزرگیه گیم. بله خودش خیلی علاقه داره، میگه که مثلا بذار من انجام بدم. فرمانده مغز حالا الان سوده گوش میکنه. خیلی اصلا میگه مون میشه من مدرسه نرم بشینم همینا رو گوش بدم. وقتی از مدرسه میاد ما یه باند الان داشتم براتون وای میگفتم یه باند کوچیکه، همسرم که از سر کار میاد بعد اینکه استراحت میکنه میگه خب بذار درسامون هم گوش کنیم دیگه. میذارم پخش میشه از مدرسه میگه وای با صدای استاد. حالا بیشتر میگم فرمانده مغزتون خیلی دوست داشت. مامان استاد اینا رو از کجا پیدا میکنه برای شاگرداش میگه. گفتم خب دیگه تجربه است همه اینا، یعنی ما هم باید تجربه کنیم. گفتم بله تو خیلی چیزا باید تجربه بکنیم. توکل به خدا. بله زنده باشی. دیگه فکر کنم سوالی دیگه نداری. نه من تمام جوابامو گرفتم. میدونستم اینا رو شما میخواین بهم بگید. 10 روزه دارم مدام میگم من میدونم استاد میخواد اینا رو بگه. میگه خب چرا میخوای؟ میگم دوست دارم رو در رو این حرفا بهم زده بشه، دلم قرص‌تر بشه که برم جلو. چون اگه هولهولکی میرفتم جلو او از 2 سال پیش باید من این کارو انجام میدادم. دو به شک بود. ولی سری بعد اومدی دوست دارم دیگه سوالای تخصصی بیاری دیگه. ان شاءالله. سوال عمومی نیاری. نه. حالا بریم جلو ببینیم چه سوالاتی برامون پیش میاد. چون آدمی هم که مدام در حال تحقیق کردنم. از شما حرف بکشم، از ایشون حرف بکشم، پای درد دل بزاز بشین، پای درد دل خیاط بشین، بقال بشین، فروشگاه‌دار بشین. حالا مینی دوره کسب و کارم بگیری اون خیلی کمکت میکنه. اصلا یه سری جواب سوالاتت اونجاست. یه سری از لایوایی که گذاشتیم میشه همون مینی دوره ها دیگه. یا نه نه مینی دوره 5 قسمته. یکیش همین فرمانده مغزه که جدا کردیم. بله. یکیش لایواست 20 تا لایو توشه. یه دونه هم 20 تا مشاوره کسب و کار توشه. آها. مثل اینجوری مشاوره کسب و کاره. اکثر لایوایی که میذارین رو من ضبط صفحه میگیرم. نه لایوا یه مینی دوره دیگه، اون مینی دوره لایواست. خب مینی دوره مشاوره کسب و کارا اصلا آنلاین نبوده. آها. همش تولید محتواییه. درست. یعنی میره ادیت میشه فلان میره تو مینی دوره. بله. اون خیلی به دردت میخوره اون یه دونه مینی دوره.
مشاور کسب و کار خیلی به دردت میخوره. بله حتما دیگه همین دیگه. بله دست شما درد نکنه. خواهش میکنم. خواهش میکنم. حالا زیاد برات مفید نبود چون بیشتر حرفای عمومی زدیم. حالا ببینیم چیکار می‌کنیم. همینم برای من خیلی بود. یه دنیاست، یعنی من تا 1 ماه 2 ماه کلا صداتون تو سر من هست. تمام حرفاتون باورتون نمیشه برس. اصلا دیگه الان من اگه مکسی هم بکنم فقط به خاطر اینکه حرفا یادم نره، سخن حرفایی که گفتیم. خب امین نداری؟ زنده باشید. خواهش میکنم. خسته هم نباشید. آخرش ولش کن آخره میخواد که. نه بعضی‌ها رو همینجوری ببند. آره بابا. رو تنوع بشه. همینطوری ببندم. دیگه لایک کامنت سابسکرایب دیگه تکرار نداره که. یا هاشف هم خاموش کردم. نه خاموش نشد.